مواد لازم: کره 50 گرم، پودر قند 25 گرم، تخم مرغ 1 عدد، وانیل 1/2 قاشق چایخوری، پودر هل 1/2 قاشق چایخوری، آرد معمولی گندم 75 گرم، پودر پسته. ابتدا سفیده تخم مرغ رو از زرده جدا بکنید. در کاسه‌ای کره و پودر قند رو با هم بزنید. دوستان دقت بکنید کره باید حتما در دمای محیط باشه. مواد رو انقدر با هم بزنید تا کاملا به صورت نرم و خمیری در بیاد. مواد رو با لیسک داخل کاسه جمع بکنید. سپس زرده تخم مرغ رو اضافه کنید. همچنین وانیل رو اضافه کرده، پودر هل رو اضافه کنید و مواد رو کاملا با هم مخلوط بکنید. سپس آرد رو روی مواد الک بکنید. و با لیسک به آرومی مواد رو کاملا با هم مخلوط بکنید تا به صورت یک خمیر غیر چسبنده در بیاد. میتونید این کار رو با دستتون انجام بدید که راحت تر هستش. اگر احیانا خمیر مقداری چسبنده هستش، مقداری آرد به مواد اضافه کنید تا چسبندگی خمیر از بین بره. جداگانه سفیده تخم مرغ رو بزنید تا مقداری روون بشه. همه مواد را حاضر کنید. سینی فر رو روش کاغذ شیرینی پزی بکشید. مقداری از خمیر شیرینی برداشته تو دستتون به صورت گلوله های کوچیک‌تر در بیارید. سپس داخل سفیده تخم مرغ بغلتونید و سپس داخل پودر پسته بغلتونید و شیرینی ها رو روی کاغذ شیرینی پزی بچینید. میتونید این کار رو با چنگال هم انجام بدین. بعد از اینکه تمام شیرینی‌ها آماده شد، شیرینی‌ها رو به فر 170 درجه سانتیگراد که از قبل گرم شده برای 15 دقیقه منتقل بکنید. بعد از این مدت شیرینی‌ها رو خارج کرده اجازه بدید خنک بشن و شیرینی‌ها آماده سرو هستن. دوستان میتونید این شیرینی‌ها رو روش پودر قند بپاچید و یا اگر رنگ پودر پسته رو دوست دارید میتونید به همین شکل سرو بکنید. ماندگاری این شیرینی بسیار بالا هستش و میتونید داخل یک ظرف سربسته در محیط اتاق نگه دارید. این شیرینی‌ها فوق‌العاده عالی و مناسب برای چای و قهوه و عصرونه هستند.